اگر مبتدی هستید و هیچ گونه شیرینی تر و یا رولتی رو نپختید، پیشنهاد میکنم که با این رولت نسکافه‌ای فوق‌العاده لطیف و خوشمزه با من همراه باش که به سادگی تمام نکاتش رو با شما به اشتراک گذاشتم و مطمئنم که میتونید به راحتی داخل منزل تهیهش کنید. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدید. بریم که با هم درستش کنیم. اول قبل از هر چیزی ما باید فرمون رو گرم کنیم. ببینید بچه ها، فر من برقی هست و المنت پایین باید روشن باشه که الان اینجا آیکونش رو به شما نشون دادم و از قسمت هایی که مال پخت فندار هست استفاده نمی کنید و فقط المنت پایین و در آخر المنت بالا رو باید فعال کنید. اگر که فرتون برقی هست باید حتما نیم ساعت قبل فر رو روشن کنید. اولی که روشن میکنید این نوار قرمز رنگ ظاهر میشه که خب توی این مرحله هنوز فر سرد هست. زمانی که فر داغ میشه این نوار تا انتها میره و نشون دهنده داغ بودن فر هست و شما میتونید کیک و شیرینیتون رو داخل فر بذارید. اگر هم فر گازی دارید که از 1 ربع تا 20 دقیقه قبل میتونید فرتون رو روشن کنید که کاملا داغ میشه. 4 عدد زرده تخم مرغ رو من داخل ظرف میریزم به همراه روغن مایع به میزان 40 گرم، نوک قاشق چایخوری وانیل و 40 گرم شیر که من با 1.5 قاشق غذاخوری نسکافه مخلوطش کردم و بعد به مواد اضافه میکنم و همه مواد رو فقط در حد هم زدن با هم مخلوط میکنیم. ببینید دوستان، اگر که نسکافه شما میخواید که به راحتی داخل شیر حل بشه، بهتره که شیرتون رو قبل یه مقدار گرم کنید تا نسکافه داخل شیر حل بشه و زمانی که به دمای محیط رسید به موادتون اضافه کنید. در ادامه به 70 گرم آرد سفید، آرد نول یا همون آرد قنادی نیاز داریم که با کمتر از 1/4 قاشق چایخوری بیکینگ پودر مخلوطش کردیم و یه بار روی موادمون الک میکنیم و با همزن دستی در حد مخلوط شدن هم میزنیم و سعی کنید که گوله از آرد داخل موادتون باقی نمونده باشه. بعد از اینکه موادم کاملا با هم مخلوط شدن، سفیده ها رو شروع میکنیم به هم زدن. اول با دور تند همزن سفیده ها رو یه مقدار هم میزنیم. یک مقدار که حالت پفکی گرفت، کم کم باید شکر رو طی 2-3 مرحله در حین هم زدن بهش اضافه کنیم. میزان شکر 45 گرم هست. دوستان، برای اینکه یه نتیجه فوق‌العاده خوبی رو بگیرید از پخت و پز شیرینی و کیک، بهتر هستش که از ترازو استفاده کنید. دقیق بودن مواد روی نتیجه کار و کیفیت کیک و شیرینی شما خیلی تاثیر داره و اینطور نیستش که فکر کنید اگر با پیمانه یا لیوان و قاشق اندازه گیری کنید اندازه ها دقیق هست و شما میتونید یه نتیجه حرفه‌ای یا بازاری از کارتون داشته باشید. بعد از اینکه مواد رو خیلی خوب هم زدیم در حدی که وقتی شما ظرف سفیده رو برگردونید سفیده ها از داخل ظرف خارج نمیشه، یه مقدار از سفیده رو من با مواد قبلی مخلوط میکنم، به صورت دورانی هم میزنم تا همه مواد به صورت یک دست با هم مخلوط بشن. وقتی که یک دست و صاف شد این مواد رو به سفیده ها به صورت یک جا اضافه میکنم. دوستانی که با من همراه هستن میدونن که انواع رولت ها رو تا به حال آموزش دادم و همینطور شیرینی های تر برشی که تمامی این رسیپی ها امتحان شده هستن. رسیپی های فوق العاده عالی هستن که اگر به نکاتش دقت کنید شما هم میتونید به راحتی این شیرینی ها رو داخل منزل تهیه کنید. من لینک این آموزش ها رو اگر که ندیدید در انتها با شما به اشتراک میذارم. امیدوارم که از دیدن و استفاده کردن این آموزش ها لذت ببرید و اگر هر کدوم رو امتحان کردید حتما برای من کامنت کنید. خوشحال میشم که نتیجه کار رو بدونم. یه مقدار کف سینی فر رو چرب میکنم، کاغذ روغنی پهن میکنم و مواد رو میریزم داخل سینی. حتما مواد رو باید خیلی سریع مرحله هم زدنش رو انجام بدید. خیلی با موادتون بازی نکنید که پف موادتون نخوابه. بعد با پالت یا کاردک
روی موادتون رو کامل صاف کنید. ببینید دوستان، یک دست شدن مواد توی سینی توی نتیجه کار خیلی مهمه. اگر که تمام مواد به صورت یک دست پخش نشده باشه، موقع رول کردن رولت شما ترک میخوره و میشکنه. پس حتما تمامی موادتون رو به صورت یک دست و صاف پهن کرده باشید. سینی رو میذارم داخل فری که با دمای 180 درجه گرم شده به مدت 20 دقیقه. 15 دقیقه گریل پایین و 5 دقیقه آخر گریل بالا رو روشن کنید. بعد از اینکه کیک شما یا رولت شما پخت، بذاریدش بیرون از فر و 1 ساعت تو دمای محیط اجازه بدید تا کاملا خنک بشه. روی رولت رو لازم نیست بپوشونید و بعد از اینکه خنک شد کاغذ پشت رولت رو بردارید و خامه‌ای که فرم دادید رو به همراه یه مقدار نسکافه آب شده با هم مخلوط کنید و روی نون رولتتون پهن کنید. یه نکته که اینجا بگم، من قبلا آموزش فرم دادن خامه رو داده بودم. به خاطر طولانی نشدن این ویدیو دیگه مجدد آموزشش رو نذاشتم، ولی اگر که دوست داشتید میتونید روی این لینک بالا که اینجا با شما به اشتراک گذاشتم این لینک رو حتما باز کنید. فرم دادن خامه رو داخل این آموزش گذاشتم و تمام نکاتش رو هم گفتم. کیکمون رو یه مقدار اول باید نمدار کنیم. من با شیر و یه مقدار نسکافه این کار رو انجام دادم. شما میتونید با آب و گلاب این کار رو بکنید یا عسل رقیق شده، این دیگه بستگی به ذائقه شما داره. تمام سطح کار رو من با براش خیس میکنم، نمدار میکنم. این کار باعث لطافت بهتر رولت شما میشه و اینکه خامه بهتر به سطح رولت میچسبه. اگر احیانا میترسید از اینکه سطح رولت شما بچسبه به کاغذ، میتونید روی یه تکه پارچه تمیز که به ترجیحاً نخی نباشه این کار رو انجام بدید. یا حتی میتونید از کاغذی که از پشت نون رولتتون جدا کردید، همون کاغذی که داخل سینی فر پهن کردید، میتونید از اون کاغذ استفاده کنید که احتمال چسبیدن سطح رولتتون به کاغذ خیلی کم میشه. بعد از اینکه به صورت یک دست خامه رو روی نون رولتمون پایپ کردیم، باید با همون کاغذی که هست یا با پارچه‌ای که زیر نون رولتتون قرار دادید این نون رو کامل بپیچید تا انتها و سعی کنید که سفت بپیچید تا اینکه رولت شما شل نشه و شکلش رو از دست نده. بعد از اینکه پیچیدید داخل ظرف سرو قرار بدید و روی اون رو من یه مقدار با خامه‌ای که از قبل داشتم و هم زده بودم تزیین میکنم و یه مقدار هم روشو پودر نسکافه میپاشم. شما هر طور که دوست داشتید میتونید تزیینش کنید. بعد از اینکه سطح کارتون رو کامل صاف کردید میتونید رولت رو برش بدید و بعد هم آماده سرو است. اگر خواستید رولتتون رو خیلی صاف و حرفه‌ای برش بدید، بهتره که از یه چاقوی دندون ریز استفاده کنید و قبلش هم حتما قبل از هر برش چاقو رو داخل آب جوش بزنید و بعد اون برش رو انجام بدید تا کارتون تمیزتر در بیاد. دوستان، من سعی کردم تمامی نکات رو کامل توضیح بدم، ولی اگر چنانچه برای شما سوال یا ابهامی وجود داشت حتما بپرسید توی کامنت ها، حتما جواب میدم. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.